متوجه شد. متوجه شد. بله بله. چنانچه شرط باشه بله نه دیگه دارم میره بعد باشه چشم کاری نداریم. السلام عليك يا فاطمة اشفعي لي في الجنة. السلام علیکم. السلام علیکم. زری چند متر میشه؟ زری چند خیلی فاصله چند متر میشه فاصله؟ یا سلام خودم که از فاطمه معصوم راه موبایلم دو نمونه زدم خودی سلام. من سفارش شما رو برام وظیفه رو انجام Well,